بختت بلند باد و بلندا ببینمت. ایران من مبادا که تنها ببینمت. یک عمر روی پای خودت ایستاده ای، بگذار چون گذشته سر پا ببینمت. همچون حماسه های خودت با شکوه باش، یک رنگ مثل آبی دریا ببینمت. درود دوستان خوبم، درود دوستان هم میهنانی که در یکی دو سال گذشته آشنایی با شما و هم سخن شدن با شما یکی از افتخاراتی بوده که بخت با من یار بوده و ازش بهره بردم. و البته اینکه بیشتر نشست هامون در حوزه شاهنامه بوده و درباره شاهنامه یک بختیاری دیگه. امروزه هر کدوم از ما اون اندازه آگاه هستیم که جهان سمت و سوی و شتاب بسیار بسیار شگفتی رو به خودش گرفته، برای اینکه در هر حوزه ای سیطره خودش رو بگم یا نفوذ خودش رو بر جهان گسترده تر کنه. این بخشی از توانایی اون ویژگی های حالا فرهنگی، نظامی یا هر چه هست، و بخشی هم از پذیرنده بودن مردمان. یعنی هر مردمانی در هر گستری وقتی که ببینن یک تکنولوژی به روز آمده و کارآمد هست، میپذیرن اونو. حالا اگر به جای این تکنولوژی این یک فرهنگی و یک ویژگی باشه که بدونن براشون کار آمده. در این شتاب و در این روزگار ما شاید به آیین ترین و بایسته ترین کاری که میشه کرد این است که ما هم داشته های خودمون رو عرضه بدیم، دیگران بدونند از داشته های ما. پیش زمینه این هست که ما خودمون بدونیم چی داریم، چی هستیم، چه آیین و منش و فرهنگی داشتیم و داریم و اون رو به اشتراک بذاریم و عرضه بدیم به مردمان. و من به گمانم که مردمان این زمانه اونقدر آگاه هستند، اون اندازه حق پذیر هستند که رفتار نیک، آیین نیک رو بپذیرند بدونی که حالا بخوام به حکومت ها بپردازم. و شاهنامه به آیین ترین مجموعی نوشته‌ای که میتونه در این راه به ما کمک کنه، میتونه راهگشا باشه، میتونه گذشته ما رو به شیوهی شگفت‌انگیز بر ما روشن کنه. و فراموش نکنیم شاهنامه نه تاریخ، نه جغرافیاست، نه ادبیات، نه شعر، بلکه شاهنامه ایران و ایرانی هست. اینکه اگر از ما بپرسن ایران و ایرانی چیه، نمیگیم شماری از مردمان و یک گستری. بسیاری ویژگی های دیگه‌ای در دل خودش داره، ریز و درشت، و شاهنامه همین هست. یک شاعر ممکنه از دریچه شعر رو نگاه کنه، یک تاریخدان از دریچه تاریخ، یک باستانشناس از دریچه خودش و همین گونه. اما اینها تنها یک دریچه از اون دریچه هایی است که میشه شاهنامه رو دید. اگر کلیتش رو ببینیم، شاهنامه میشه ایران و ایرانی. شاهنامه چند سالی هست که شده میشه گفت گفتمان برتری در بین فارسی زبانان به ویژه ایرانیان. برای دوری در طولانی شاهنامه در نشست های بزرگان و حالا شاهان و دربار و یا در قهوه‌خوان ها از طریق گوسان ها و نقال ها، یعنی این دو گروه دسترسی داشتن و میدونستن از چند و چونش، بقیه تنها شنونده بودن. زمان که میگذره، شاید در 100-200 سال گذشته، دانشوران به ویژه دانشوران ادبیات خونده میرن سراغ شاهنامه، تلاش میکنن ویرایش های بهتری رو از دست‌نویس ها ارائه بدن و با این همه تا اگرچه دست‌نویس های زیادی هم حالا چاپ شده، از ژول مهل و بروخیم و خیلی خیلی دیگه، من بگم منم تا زمان چاپ شاهنامه مسکو هنوز هم شاهنامه در دسترس ویژگانی بود. شاهنامه چاپ مسکو چون به شمار بسیار چاپ شد
در دسترس طبقه تحصیل کرده‌ای که بازم عمدتاً رشته ادبیات بودن و یا اکثر علاقمندی برای خودشون، یعنی هنوز هم کار همگیری که همگان با شاهنامه آشنا بشند چندان انجام نشده بود تا در چند سال گذشته با آمدن نرم افزارهای واتساپ، تلگرام و به ویژه کلاب هاوس. بله، و می‌بینیم در 4-5 سال گذشته، به ویژه 3 سال گذشته، نشست‌های بسیاری با حوزه شاهنامه برگزار میشه. بسیاری علاقمندان میان میشنوند. اگر کسی میتونه بخونه، حتی روانخوانی و درستخوانی رو انجام میده و زمان که میگذره بعد از 2-3 سال دیگه حیفه که شاهنامه رو تنها در اندازه روانخوانی و درستخوانی و معنی کردن یک بیت به اون بسنده کنیم. باید روایت شاهنامه رو، این داستان 12 رخ، این داستان رستم و سهراب، این داستان گرانخوار چی هست و باز اون رو که پشت سر میگذاریم باید بریم سراغ این که فراروایت شاهنامه به ما میخواد چی بگه، از این قرار است چه بیاموزیم، چه کاربردی برای ما داره، چه کمکی میتونه به من ایرانی امروزه بکنه. و من بگمانم اگر بگم به من ایرانی شاید کمی ستم هست در حق شاهنامه. به من انسان امروزه این مهم نیست، چون اگر یک سخن سخته و درست باشه و نوعی کمک و یا آموزندگی برای انسان، دیگه مهم نیست انسان ایرانی باشه یا ان ایرانی. خب فرمودین شاهنامه میتونه به عنوان یک فراروایتی ازش استفاده بشه که شیوه های درست زندگی رو بهمون یاد بده. حالا بخوایم اگه این رو یکم ملموسترش کنیم، به عنوان مثال در زندگی خود شما از زمانی که به شاهنامه پرداختین، آیا فکر میکنین تغییری ایجاد شده و اگه شده چیزی هست که بتونین با ما به اشتراک بذارین؟ برای من که میشه گفت که بیشترین زمانم با شاهنامه یا درباره شاهنامه میگذره و خب خوندن هم کتاب ها و هم منظومه های دیگه ای که از سالها پیش شروع شده بود، امسال بیشتر روی مقاله هایی که در حوزه شاهنامه و بعضنامه ها یا منظومه های حماسی بود بیشتر زمانم رو میگذروندم. شاید یکی از خوشایندترین هایی که میتونم بگم این که من تا خیلی وقت تا پیش از این گمان میکردم که بین شاهنامه اون اندیشه‌ای که در حالا پس زمینی ذهن فرزان فردوسی بوده با آنچه را که سعدی میگه، با آنچه را که مولانا گفته، بسیار اختلاف هست. اما مطالعاتم و در واقع آگاهی که پیدا کردم دیدم که نه، شاهنامه به ما خرد رو در واقع پیشنهاد میکنه و یکی دیگه میگه که ای برادر، تو همه اندیشه ای، اشتراک هاشون بسیار بسیار بیشتر از اون که من تصور میکردم. این برام خیلی خوشایند بود. و دیگه این که حالا بحث فرا روایت رو که گفتم، ببین ما یک داستانی رو میخونیم که گیو و طوس میرن به جنگلی و در اون جنگل داستانی رو از خودش میگه که من خویش گرسیوزم و این دو به اختلاف میخوره سر این که این رو من نخست پیدا کردم و اون یکی. اینو میارن پیش کیکاووس، شاه خوششانس و به گمان من خوب ایران به جز در چند مورد، و میخواد داوری کنه که خب این بانو رو ما اینگونه پیدا کردیم، هر دو هم میخوایم اون رو. و داستان میگه که کیکاووس به این بانو میگه که تو سر ماه رویان کنم شایدت، به مشکوی زرین من بایدت. داستان میگه که کیکاووس میگه که این دو، یعنی طوس و گیو که هر دو جزو بلند مرتبه ترین های ایران آن زمان بودن در شاهنامه،
که خواهان این بانو هستند، خودش هم خود کیکاووس هم که من هم خواهان تو هستم. و این بانو میگه که ز گردن کشان برگزینم تو را، من از بین همه من تو رو انتخاب میکنم. این روایت اینه، اما فرا روایت اینه که اون وقتی که با دیگر گزینش ها اون رو میسنجی، با بیژن و منیژه، با زال و رودابه، با گشتاسپ و تهمیه و ببخشید و کتایون، با رستم و تهمینه، ببینی که همه اینها نشون میدن که یک بانو کاملا آزاد بوده در گزیدن این که من با این کس رو میخوام به عنوان همسر خودم یا نه. و باز گفتنی تر این که حتی پدر اون دختر نمیتونه با نگفتنش نمیتونسته مانع اون دختر بشه. کما اینکه سودابه دختر شاه ها ماوران، پدرش بهش میگه نه دوست نداره، اما اون میگه آره، و حرف اون حرف دختر میشه. و اینم ویژه ایران و غیر ایرانی نیست. سخن من بر سر جایگاه دختر و زن در دید مردان. اونجا بیش از این که زن و مرد داشته باشیم، انسانایی داریم که دوش هم دارن تلاش میکنن، هر که تلاش بیشتری میکنه، هر که اندیشه ورزتر، هر که هنرمندتر، خب بیگمان مرتبه بالاتری. مرسی. حالا شاید به این مطلب برگردیم، ولی در لابلای سخناتون خیلی اشاره کردیم به خردورزی به اصطلاح فردوسی یا آنچه که در شاهنامه بیان شده، و ما حتی میبینیم که با به نام خداوند جان و خرد آغاز میکنه. ولی در همین موقع یه سری بحث‌هایی داریم مثل جادو و اینها، یه جورایی شاید خرد و باور به جادو شاید دو مطلب متضاد هم باشن. این رو چجوری توجیه میکنیم؟ نخواسته که تعریف درست خرد رو اگه بخوام از دیدگاه شاهنامه داشته باشیم، خرد به معنی عقل نیست، به معنی دانش هم نیست، دانش تنها منظورم، به معنی تجربه تنها هم نیست. خرد مجموعه ای است از عقل و دانش و تجربه و درک و دریافت، و از همه اینها مهمتر خرد اونقدر روشنبین، اونقدر در راهگشا هست که به ما بگه در هر آن، در هر مقطع زمانی از آغازی که مردمان بودن تا الانی که من و شما هستیم، همه دانش بشری و همه آنچه که میدانیم و تجربه داریم، همه آدم ها رو با هم گرد کنیم و به عنوان دانسته هامون بدونیم، در برابر نادانسته هامون از این هستی بسیار ناچیزه. یعنی ندانسته هامون بسیار بسیار بیشتر از دانسته هامونه. اونجایی که بحث جادو میشه، حالا بحث سون میشه، یک بچهش اینه که میتونیم بذاریم به حساب ندانست چیزهایی هست که ما نمیدونیمشون، حالا یا تعریفشون رو نمیدونیم یا شیوه کنششون رو نمیدونیم. از اون گذشته وقتی جادو رو از همون آغاز در پادشاهی کیومرث رو داریم و بعد روشن‌ترینش دیگه میاد در دوره ضحاک، می‌بینیم که جادو چیزی هست، کاری هست، کنشی هست که ضحاک با اون کاری میکنه که مردمان یک کنش زشت رو در آشکارا انجام میدن و هیچ خجالتی از بابت انجام دادنش نمیکشن. این میشه جادو. یعنی جامعه رو، مردم رو، چه میدونم نیکی ها رو یا زشتی ها رو به گونه‌ای جابجا کردن که زشتی ها برای مردم خیلی خوشایند باشه و این میشه جادو. آن چیزی که در دوره ضحاک وقتی ارنواز و شهرناز رو میگیره، میگه بیاموزشان کجی و جادویی. مثلا ارنواز و شهرناز چه جادویی میتونن یاد بگیرن به جز اینکه به آسانی هر کنش زشتی رو، هر حرف این کنش ممکنه گفته باشه، یک اندیشه باشه، حتما یک تعریف امروزی عمل نیست. یکی از نظر من کلاهی بذارم سر دیگری خیلی هم خوب باشه، دروغی بگم، تهمتی بزنم دیگری کیفم بکنم ازش،
و نه من، اکثریت مردم، بیشترینشون همیشه جادویی، انگار که مردم رو از اندیشه و درستی خالی کردن. مرسی، تعریف تازه‌ای بود. من ببخشید صداتون قطع شد، دوباره بفرمایید. صداتون جناب آقای پارسه قطع و وصل میشه، این چند دقیقه آخر یکم قطع و وصل شد. خب مثل که صدادم بله دارم. بله. مجید آقا حالا بفرمایید ما بگوش. تشکر. ما از علم و فرزندگی پارسم خیلی استفاده میکنیم. یه نمیدونم حالا سوال باشه یا نه مرداد جون، میگم فریدون خیلی زحمت کشید تا به قول معروف به جایی برسه و به قول معروف ضحاک رو معدوم کنه، ولی توی زندگی خودش مرگ سه تا پسر خودش رو دید و این تراژدی رو حالا از اون پیغام ها، اون خردی که به اصطلاح خودتون میدونید چجوری میشه تعبیر کرد؟ این به اصطلاح حالا انواع و اقسام برادرکشی و تراژدی های خیلی بزرگی که باعث شد که این اتفاق بیفته. شما لطف کنین اگر از جانب خودتون بفرمایید ممنون میشم. ببینید، داستان فریدون و اون به ویژه اون بخشی که با پسرانش هست یکی از شگفت‌ترین داستان‌هایی است که تا حالا خوندیم. اینکه فریدون فرخ سه پسر داره، در دوره ای که نخست زاده بودن یک ویژگی برجسته دانسته میشه. پسر نخست انگار که جانشین پدر باید باشه، کمان که در برخی از نوشته‌های کان و آیین‌ها و دین‌های دیگه نخست زادگی در کتاب دینشون چنین آمده. فریدون فرخ میاد تا اون بخشی که پسران در خانه ایشون هستن و انگار که کار آموزش و پرورش روشنی هست که تلاش میکنه هر سه رو بدونی که بینشون فرقی بذاره بزرگ کنه، تا اونجایی وقتی میخواد براشون همسری بگزینه میگه که به جندل برو، از جایی که آدم نامداری که به یه نامدار اینو تنها به بلند مرتبه بودن و اینها نیست. نامدار یعنی نام نیک بلند در دیدگاه حالا اون چیزی که فریدون میخواد، که سه دختر از یک پدر و یک مادر باشن. انگار که جوری نباشه من از سه جا برای اینا سه دختر بگیرم و چون این اندیشه سر یکی بگذره که یک برای من مثلا دختر شاه بلند مرتبه تری بره یا برای اون دختر شاه با پول کم و هرچی. اینا نشون میده که فریدون فرخ تلاش داره تا بین این پسرانش در بزرگ کردنشون در آنچه که تا اون مقطعی، اون جایی که داره اینها رو بزرگ میکنه هیچ فرقی نگذاره. این روشن هست که فرزندان همه به یک اندازه استعداد نداشته باشن، به یک اندازه توان نداشته باشن و بینشون تفاوت‌هایی باشه در ذات، در وجود خودشون، در حتی سویگیری شخصیتیشون. بنابراین برای بخش کردن زرزمین میاد یک آزمونی میگیره و در اون آزمون پسر بزرگ رو که سلم باشه رو که با اژدهای روبرو میشه و پشت میکنه و اژدها میره میگه من با تو جنگی ندارم، و پسر دوم که تور باشه از در آتشین مزاجی در میاد و پسر سومی که هم انگار پند و هم زینهار و بعدتر اینو بیشتر دربارش میگه که من روزگاران در این باره اندیشه کردم، با بخردان و با ستاره شمر رایزنی کردم و به این جنبندی رسیدیم که پسر کوچک ایرج شاه ایران و جانشین فریدون بشه، سلم شاه روم و اون بخش و تور شاه توران. و اینم فراموش نکنیم که این گونه نبوده که توران یک برهوت بوده باشه یا روم، نه،
بسیار بسیار ثروتمند بودند. اون گستره ها هم بسیار آباد هم بودند. حالا ایران در دید مردم آن زمان شاید مثلا خرم‌تر از بقیه، ولی این نبوده که اون دو تا گستره خیلی جاهای برهوتی باشند. و باز این دو پسر هنگامی که پدر اینها رو بخش میکنه هیچ کدام اعتراض نمیکنه که من چرا باید اینجوری باشه، من که پسر بزرگم باید فلان باشه. میمونن تا هنگامی که فریدون فرخ پیر میشه. یعنی این بخشی از گفته به گمان من دیگه توپ رو میندازه توی زمین پسران. این پسران از این به بعد هرچه کنش میبینیم و رویداد بخش بزرگیش رو از جانب پسران هست، نه فریدون. و فریدون فرخ پیر میشه و دست کم در چارچوب شاهنامه در این مدت هم هیچ چیزی نداریم که نوشته باشن اصلا به پدر گفته باشن ما از این بابت ناراحتیم. اما سرانجام آن دو، یعنی سلم و تور، با هم رایزنی میکنند، اگرچه اندیشه تور سلم هست که آغازگری میکنند. و اون نامه‌ای که یا فرستاده‌ای که میفرستن پیش فریدون و فرخ، باز تنهایی نیست که بگن ما اعتراض داریم به این بخش کردن، بلکه میگن که اگر تاج از آن تارک بی‌بهای من ایرج جدا نکنی و اون رو بفرستی یه جای دور، میاییم و از ایرج و ایران دمار در میاریم. یعنی اینکه از ایرج و ایران دمار در میاریم یعنی که این دو دیگه با خودشون ایرانی چندان نمیدونن دیگه، هر کدوم خداوندان و گستره های خودشون هستند. و حتی در پس از این وقتی ایرج میره پیش اینها و میگه که شما تاج و تخت رو اگر میخواین، من نمیخوامش، هر کدوم میخواین ببریم، باز میبینیم که نه، مثلا خواستشون انگار این نیست، انگار که در دل عقده‌ای داشته باشند و دشمنی. اینکه از کجا و چرا شد، چون من بیرون از شاهنامه داریم در شاهنامه میگیم، بیرون از چارچوب شاهنامه نمیخوام بهش بپردازم، در شاهنامه چیزی نگفته، اما این دو کس سلم و تور انگار یک کینه ای دارند در دل از این ایرج، از این فریدون و حتی از ایرانیان، که پیامدش میشه کشتن ایرج. و وقتی ایرج کشته میشه، ایرج دیگه پسر فریدون فرخ نیست، ایرج شاه ایرانه. فریدون فرخ هم یک ایرانی خیلی خیلی بخواد دیدگاه خودشو بگه یک رای، من دوست ندارم که کین خواهی بشه، نه بیشترش اینه. اما ایرانیان کین خواستن به عنوان کاری زدی، کاری که در درست بودنش تردیدی نیست، بیگمان هست، چون خونی که به ناحق ریخته شده باشه و هم بگیم که کین خواهی برای گرفتن کینه کسی که در میدان جنگ کم آورده نیست. کین خواهی برای کسی که در اوج صلح خواهی و بدون آنکه در جنگ باشه و به ناحق کشته میشه، مثل سیاوش و مثل ایرج. مرسی، متشکرم از پاسخی که دادین. سوال دوم رو هم من خیلی سریع خدمتتون میگم. شباهت بین اسم ضحاک و اژیدهاک، آقا مجید سوال کردن، حالا چه شباهتی دارن، تفاوت‌هاشون چیه؟ و حالا که به ضحاک میپردازیم و صحبت اژدها هم شد یا اژیدهاک، یه سوال دیگرم در همین ادغام بکنم. روی درفش رستم ما تصویر اژدها رو میبینیم که اون رو هم اگه بتونین در قالب یک سوال بهش نگاه کنین و همش رو توضیح بدین ممنون میشه. آمدن ضحاک و شاه شدنش، ببینید ضحاک مال دوره‌ای هست که هنوز در چارچوب شاهنامه ما مرزبندی ها رو که مثلا این کشور ایران و اون کشور توران و اینها نداریم. و صاحب در یک گستری از این گیتی بوده که ایران هم یا ایران ویچ یا حالا خوانیرس در یک گستری از این حالا بابل یا یمن یا هر جا بوده.
و بعد ایرانیان در دوره پادشاهی جمشید که همه چیز انگار براشون فراهمه و پس از مدتی پادشاه خودخواه میشه که گوید که جز من کسی پادشاه است، انگار همه چیز ما فراهمه، این پادشاهمون فقط یه الی تو کارش هست. پس خودشون هم حتی جرأت اینو ندارن چپ نگاه کنن و به جمشید بگن چرا کس نیار است گفتن نچون. اما میرن بیرون اونجا میگن که خب کسی که بتونه جرأت اینو داشته باشه و بیاد جای جمشید و ادعا بکنه، شنیدیم یک اژدها فشی هست پر از هول شاه اژدها پیکر است. نمیدونن چیه کنشش چیه، اما فقط میگه فقط ما میخوام جمشید نباشه. و این ضحاک میاد در داستان ضحاک در شاهنامه. یک بار میگه که ابلیس در هیئت یک جوان اومد با اون دوست شد، که من خودم به گمان من میتونیم بگیم که یک جوان بدسرشت بدتینت که به مانند ابلیس دلش فقط پر کردن گیتی و بدی و ناراستی هست. ابلیس در شاهنامه چیزی نیست از آسمان آمده باشه، تغییر چهره داده باشه یا چهره گردانی کرده باشه و شده باشه یک جوان. یک آدمی بوده که میتونسته امکانی داشته با ضحاک دوست بشه، دوست میشه، خیلی دوست میشه، بسیار خدمت میکنه به ضحاک، اعتمادش رو جلب میکنه و حالا که این دوست جونجونیش ضحاک خیلی اعتماد بهش داره، میگه که من راهی بلدم تو میتونی شاه بشی. میگه چطور؟ میگه نه، اول برام سوگند بخور، پیمان بده که هر اون چه که بهت میگم گوش کنی و به جا بیاری و به هیچ کس هم نگی. ضحاک بدونه اصلا چه راهی میخواد پیش پاش بذاره، باش پیمان میبنده و بعد میگه خب پدر خودتو بکش، تو بشو شاه دشت تازیان. ضحاک اول چیزه خیلی دودله، نه خیلی خوب چیز نیست، راه دیگری رو بنما، اما میگه اگر این کارو نکنی پیمان شکن بماند گردن پیمان رو بند. و حالا اینکه پیمان شکستن تا چه اندازه سخت و سنگین بوده که پدر کشتن در برابرش سبکتر بوده رو شاید یه روز بهش پرداخت. اما پدر شما کشه، شاه میشه، دوباره پس از اون به عنوان یک خالیگر آشپز میره و به اون گوشت میاره جزو خوراکی هاش. میگه که اون موقع که از خوراکی ها که گوشت خیلی کم بود در میان گوشت، شاید روزش که میگه نبود در میان خوراکی ها، انگار که یک لیست از خوراکی ها رو اگه میگرفتیم خوراکی که از گوشت تهیه میشدن کم بود، تا اینکه اینقدر حالا گوشت خار میکنه ضحاک رو که خوی شیره و در رندگی بگیره و بعد اون مارها با بوسیدن کتف ضحاک مارها از اون میروین. درباره مارهای ضحاک بسیار گفته شده، اما داستانی که ما حالا به پرسشمون مربوط میشه اینه که ضحاک از کشتن و بجز کشتن و غارت و اینها کاری دیگه نداشت تا و هر جا دختر پاکیزه دامان و پاکیزه روی بود رو بدون اینکه اون دختر بخواد در رضایت داشته باشه به شبستان خودش ببره و از این دست. تا اینکه حالا این ضحاک یا اژیدهاک یا دهاک توی تغییراتی که در شیوه نوشتار هست، دهاک هم معنا کردن دیگه، دهاک زشتی که در ضحاک بوده، میدونیم یه دوری دال رو با یک نقطه بالاش می نوشتن در شیوه نوشتاری خودمون، یعنی دهاک انگار میشه ضحاک با دالزال و پس در این که دالزال این ضحاک با دالزال توی عربی معنی نداره، پس اونو میکنن ضحاک با صاد با زاد می نویسنش. اما درستش همون دهاک یا اژیدهاک هست که اگر قرار باشه با ز بنویسیم میشه با رزه، اون ضحاک با صادزاد میشه معنی بسیار خندان. و در مورد اژدها فش بودن درفشی که رستم داره از دوری رستم در واقع پدید نیامده، مال
در جدشون گرشاسب هست. میدونیم که گرشاسب بعد از نریمان، سپس سام، زال و رستم. گرشاسب در دوره ضحاک پهلوانی جهان رو میگیره و پهلوانی جهان رو به این خاطر میگیره که یک اژدهای بسیار بزرگی رو که حالا مردم بخشی از گیتی ازش در آزار بودن میکشه. دلیل این که نگاری اژدها روی درفش این هاست اژدها کش بودنشون هست، نه اینکه قبولشش به اژدها میرسه. درود و مهر بر شما. برام که صدای من بوده باشه و عرض ادب و احترام خدمت استاد پارسای بزرگوار. در ارتباط با ایرج که صحبت شد استاد، آیا تقسیم زمین، حالا اون زمینی که به صورت میگفتیم ایران هست و تقسیم صورت گرفت، آیا به خاطر عاقبت اندیشی فریدون میتونه باشه نسبت به اینکه به پسران خودش شناخت داشت و اینکه بخواد این کینه ورزی رو به حداقل برسونه و اونها هم پادشاه باشن یا شاه باشن؟ سپاس از شما. ببینید در اون داستان فریدون و بخش کردن زمین ها نشانه های روشنی از این هست که ما وقتی کسی رو شاه جای میکنیم، مسئولیت بهش میدیم، باید شایستگی های اونجا بودن رو هم، حالا بگم شایستگی شد یک سری ویژگی هایی که اونجا بودن براش کارها رو آسان تر کنه. یعنی یک آدمی که مثلا میگم با کیشه هست رو شاه جای نمی‌کنیم که مردمانی همه تندرو از کیشه ب باشن، یعنی این اختلاف دیدگاه بینشون باشه، خلق و خوب هرچیه. فراموش نکنیم که کاری همیشه انجام یک کار بزرگ، انجام یک کارش به ویژه برای نخستین بار میتونه پیامدهای سخت و سنگین هم داشته باشه، اما کسی که بین درست سخت و نادرست آسان درست سخت رو میپذیره بیگمان آدم بزرگتری هست. فریدون فرخ با شاه کردن و جانشین کردن ایرج یکی که نخست دادگی رو به جاش شایسته گزینی چیز میگیره. یعنی به جای برای فریدون فرخ شایسته بودن ویژگی نخست هست، نه نخست زاده بودن. دوم، در چندین جا من خود چشم از ایشان خیلی داشتم که من ستاره شمر و پیشبین دست کم در فضای شاهنامه، در چارچوب شاهنامه اون پیشبینی هایی که داریم همه درستن، که حالا در مورد چندشونش میشه جداگانه صحبت کرد، که این فرزندان نمیتونن پادشاهی برای ایرانی باشن که فریدون و طهمورث و جمشید و کیومرث رنج کشیدن تا این بخش رو آباد کردن. این نکته خانم دکتر که در مورد ایران گفتم، ما میدونیم که نخستین بار نام ایران در دوره پادشاهی جمشید میاد، پایانش اونجایی که میگه بزرگان ایران همه رفتن دنبال ضحاک، و دوره‌ای که هنوز بخش بندی نشده کشورها. چرا اینو میگه؟ مثل این که امروز در دوره‌ای یک رویداد توی بلخ انجام شده باشه و من امروز بخوام دربارش بگم، میگن در افغانستان. امروز در اون زمان افغانستانی نبوده، همش یه گستره بوده. درسته؟ یعنی این که فرزانه فردوسی میگه بزرگان ایران شاه جهان قبول، برای این شاه جهان هم که سازمان ملل بالاخره باید یه جایی از این گیتی نقطه سکونت پیدا کنه، بشینه. در اون دوره گستری که بدتر میشه جزو گسترون رو آوردن، چه بسا اگر در بابل میبود، چه بسا در دشتگنگ میبود یا هر جای دیگه میرفتن از اونجا. این ایران رو آوردن اینجا از این بابت که بدتر انگار این داستان تعریف میشه که از اونجا رفتن و جمشید رو آوردن. عاقبت اندیشی که بانو شهرزاد، ببین عاقبت اندیشی ها این که به سرانجام کارها نگریستن یکی از پایه های اندیشه و کنش ایرانی بوده و بیگمان فریدون فرخ هم این رو در دستور کار داشته.
بله بسیار عالی، خیلی ممنون. ضمن اینکه حالا ما یکم شاید با دید خودمون که فکر میکنیم ایران حالا بهتر بوده یا تقسیم بندی بهتری بوده، شاید این سوالات برامون پیش بیاد، ولی اه، خب یه جورایی شاید همچی اونجوری هم نبوده که بهترین رسیده به پسر. من ایران خوب موقع درسته، بله ببخشید صدای نکته خیلی خوبی بود. این رو میبندم، چون یه تیکه هایی هم توی در مورد وقتی که سیاوش در واقع پناهنده میشه به توران، میبینیم که یه جاهایی هست که یاد ایران میفته، یاد سرزمین ایران، و یه جورایی شاید خیلی شبیه بودن، همچی برتری که ما دوست داریم از اون نظر نگاه کنیم و بگیم که خب این قسمت به قول معروف بهترین قسمت تقسیم بندی بوده، شاید هم نبوده، نمیدونم. این هم یک جور دیگه نگاه کردنه. خیلی ممنون از صحبتاتون. دوستان دیگه اگر سوالی دارین حتما دست بلند کنین تا دوستان بخوان به سوالشون فکر کنن. من میخواستم بپرسم که به هر حال شاهنامه متنی بسیار قدیمی، بر اساس داستان‌های حتی قدیمی تر از 1000 سال پیش نوشته شده. علمان هایی که در شاهنامه بهش برخورد میکنیم مثلا فرزند، رستم، سیاوش و غیره، آیا در دنیای امروزی همچی چیزهایی وجود داره یا به چه نحوی اینها تغییر پیدا کردند در دنیای امروزه؟ اگه صدا رو دارین ممنون میشم. بله من دارم صداتون رو. ببینید ما وقتی میگیم رستم، وقتی میگیم سیاوش و حالا ایرج یا هر فریدون، هر کسی، ناخودآگاه داریم کسی رو، یک شخصیت رو میسنجیم با آن چراغ و ارتباطی که با میهن و میهنمون داشته. اینا شخصیت های ایرانی هستن. یعنی آنچه که هر کدام از ما امروزه هر اندازه‌ای از فرزانگی و دانشوری و چه میدونم هنر رو کسب کنیم، به دست بیاریم، خب آدم تا یک اندازه‌ای که بالا میره در اینها میشه یک چهره ملی بهش میگن. یعنی این میشه انگار که نمادی برای مردمان و این گستره و اینها چهره های ملی بودن. حالا اینها تا چه اندازه ویژگی هایی که داشتن، هنری که داشتن و فرزانگیشون بلند بوده و به آیین بوده که به عنوان نمادهای ایران و ایرانی شناخته شدن، امروز هم از همین دریچه اگه نگاه کنیم، هر کسی هر اندازه که میهن رو دوست داشته باشه، نه میهن دوستی که در تضاد و در تقابل و در جنگ با دیگر گسترها و کشورها باشه، نه، این میهن من دوستش دارم و میخوام آباد باشه، آزاد باشه و دوشا دوش دیگر مردمان گیتی این جهان رو به یک جای خوب برای زیستن تبدیل کنه. حالا برای این میهن دوستی تنها به زبان خیلی کارآمدی نداره، بلکه در کنش. ما هر اندازه که دانشور باشیم، هر اندازه هنرمند باشیم، هر اندازه نیک باشیم و در هر حوزه‌ای از نیکی، هنر، دانش، خرد خودمون رو تلاش کنیم و بالا بکشیم، به گونه‌ای که دیگران ما رو به چشم یک ایرانی حالا بلند مرتبه در هنر و دانش و خرد ببینن، اون آنچه را که از نیکی درباره ما، اون ذهنیت مثبت و خوبی که درباره ما پیدا میکنن، عملا درباره میهنمون پیدا میکنن. پس اگر میخوایم رستم و سیاوش و بیژن و هر کسی رو در دوره خودمون بیابیم، ببینیم بهترین هایی که بهترین ایرانی هستند در این حوزه هایی که نمود دارن، در دانش، در ورزش، در کنش نیک، در کمک به دیگران، مردمی، در شاد کردن مردم، شادی خودش رو با دیگران بخش کردن و هر آنچه و در دفاع از میهن و برای آزادی مردم تا اونجایی که جان خودش رو میده. اینها در واقع علمان ویژگی‌هایی هستند که میشه براش نمونه آورد، میشه براش دید و گفتن.
بله مرسی، خیلی ممنون. وحیده عزیز و بعد هم آقای شبانی عزیز دستشون رو بالا کردن. وحیده جان سوال شما رو بله خیلی ممنون. با سپاس از خانم دکتر شهیره و آقای دکتر پارسه، خیلی خوشحالم در خدمتتون هستم. سوال من اینه که در یک روایتی من که گوش میکردم گفت کیخسرو و رستم در حالی که زیر یک درختی نشسته بودن کیخسرو ناپدید میشه. اول اینکه آیا این روایت درسته؟ چون من تمام شاهنامه تا آخر داستان نمیدم و هنوز به اون قسمت ها نرسیدم. اول اینکه این روایت درسته و اگر درسته یعنی میشه همون کیخسرو میشه مهدی موعود که میخواد بیاد در واقع. خیلی ممنون. درود بر وحیده. نه، آنچه را که در شاهنامه میخوانیم از پایان کیخسرو این هست که کیخسرو پس از اون جنگ بزرگش که بگونه بزرگترین پیروزی ها رو به دست میاره در اوج پادشاهی، میگه که من این پادشاهی، این بلند مرتبگی و ثروت ممکن هست که من رو از راه راستی حالا آزمندی پیشه بگیرم و یا بر روی ستمی به مردم بکنم به خاطر این جایگاه بسیار بلند، و یا نه خودم نه اونقدر نتونم از زیر دستانم بهشون اشراف داشته باشم، ازشون نظارت داشته باشم که زیر دستانم به مردمی به کسی ستم بکنن و خب من پادافعش رو میبینم. بنابراین پادشاهی رو کناری میگیرم از پادشاهی. حالا اون که مخالفت میکنن باز با اینکه لحراس رو جانشین میکنه بمانن، این وقتی که دیگه میپذیرن ازش که لحراس جانشینه و خودش میره، سرانجام همراه با 5 تن از ایرانیان راهی رو در پیش میگیرن، میرن گیو، توس، گستهم، بیژن و فریبرز. به یک شب میرسن به یک جایی که چشمه آبی هست. خب راه زیادی رفتن اونجا، شب رو اونجا میمونن، استراحت میکنن و رستم در بین اینها نیست. کیخسرو به اینها میگه ما فردا صبح دیگه همدیگر رو نمیبینیم، ما فردا صبح همدیگر رو نمیبینیم، شما فردا اینجا نمونید، اینجا برف میاد و راه رو گم میکنه تلف بشید. اینها میخوابن، وقتی که صبح بیدار میشن که خسرو نیستش. یعنی ما در شاهنامه این روایت رو به گونه‌ای داریم که روایت کاملا میشه گفت زمینی. اینا خوابن، صبح پا میشن که خسرو نیستش. حالا با کدوم طرفی رفته اینا میگه میگردن هم پیداش نمیکنن. اما به اینکه خسرو گفته که اینجا برف میاد، میبینه هوا نه هنوز آفتابیه، پس امشب رو هم اینجا بمونیم، فردا دوباره برمیگردیم. شب میمونن و برف میباره و اینها در برف تلف میشن. 5 تاشون. پس که مهدی موعود چیز اون شیوه نداریم، اما نه در شاهنامه، در دیگر نوشته ها اینکه کسانی حالا انگار که برای گسترش نیکی، برای کمک به نیکان خواهند اومد، کسانی نکست هست نه در شاهنامه، در دیگر نوشته. فکر میکنید که چه اتفاقی به سر کیخسرو آمد؟ راستش دیدگاه خودم اگه بخوام بگم، ببین ما وقتی که ایرج با برادرش اون در واقع میخواد جنگ در بگیره، ایرج میگه چی؟ میگه من میرم یه گوشه از دنیا رو خودم گمنام زندگی میکنم و پادشاهی نمیخوام. وقتی که سیاوش با پدرش به اون نامه می‌نویسه تو جنگ با افراسیاب پیمان صلح بسته، نامه می‌نویسه پیمان رو بشکن، برو اونجا گروگان‌ها رو بکش و جنگ بکن، میگه چی؟ منم میرم یه گوشه از دنیا ناشناس برای خودم زندگی میکنم و زندگی میکنم. اینو نمیخوام بگم که کیخسرو چه بسا رفته و همینجوری برای خودش یه گوشه از این دنیا زندگی کرده باشه. میخوام بگم که احتمال هایی که پیش رو داریم تنها این نیست که کیخسرو رفته باشه آسمون. احتمال هایی از این دست هم هستن و میشه دید
و داستان رو باشون ادامه داد یا گفتن و توجیه کرد. بله خیلی ممنون. مرسی، متشکرم وحید جان. آقای شبانی عزیز سوال شما رو میشنم. سلام عرض میکنم. سلام من دارید خانم دکتر؟ بله صداتون رو داریم، بفرم. تشکر و استاد پارسا خیلی ممنون. من دو بار خانم دکتر شما دو تا نکته رو اشاره کردید که به نظر من مهمه. یکی گفتید اثرگذاری از آقای دکتر استاد سوال کردید که چه اثری رو زندگی شما گذاشته و دوباره هم یک سال دیگه در همین خط مطرح شد. من کسی که سابقه آموزش و پرورش داره همیشه این توی ذهن من بوده که چرا بررسی شاهنامه خوانی، تعبیر و تعریفش از زاویه‌های مختلف از سنین پایین در کشور ما اتفاق نیفتاده. اگر ما بخوایم اثرگذاری دروس شاهنامه رو واقعا اثرش ببینیم، این احتیاج به یک نوع فکر جدید داره، یک نوع نحوه فکر جدید، تولید فکر. خب این یعنی ما باید از سنین خردسالگی یا حالا دوره‌های ابتدایی حداقل شروع کنیم و شاهنامه رو به یادگیرندگان، به بچه‌های معرفی کنیم. حالا این روش‌های مختلفی هست، چه قبل از انقلاب چه الان متاسفانه به اون صورت که باید سیستماتیک در سیستم آموزش پرورش ما شکل گیره که نگرفته. خب من دیدم بچه‌های خردسالی که تک و توک جاهایی به خاطر عشق خانواده اینها تشویق میشن به شاهنامه خوانی، ولی یه چیز همگانی نیست در کشور ما. یعنی بچه‌های کشور ما اون فرصت رو پیدا نمی‌کنن که حداقل با پند و اندرزهای شاهنامه آشنا بشن. این خواستم در این مورد حالا ممکنه دیگه جلسه دیگه، چون بحث بسیار بسیار بزرگی هستش و احتیاج به وقت بیشتری داره، خواستم در این مورد یک صحبتی هم بشه که چه کار میشه کرد، چه اقداماتی میشه پیش گرفت. چون یه طورایی شاهنامه خوانی یا کتابایی مثل مولانا، حافظ، سعدی یه طوری در سرین بالا داره اتفاق میافته و موقعی هم که شما در مورد شاهنامه میخواید مقاله ای رو پیدا کنید و میرید طرف عمو گوگل خودمون، مقالات زیادی در کشور ما در حال حاضر انتشار داده شده، ولی همه در سطح دانشجوهایی که در سطح کارشناسی هستن یا در سطح دکترا. و استادان شاهنامه هم وقتی ما مقالاشون رو میخونیم یه طورایی نحوه نوشتنشون، سطح نگارششون مثل یه باشگاه خصوصی هستش، واسه خودشون می‌نویسن و یه طوری این پند و اندرز دروس شاهنامه فیلتر نمیشه بیاد پایین. حالا این ممکنه من بیشتر فقط یک برداشت من هستم انتقاد نیست، ولی فکر میکنم در این زمینه فعالیت ها اینطوری که باید شاید نبوده. باشه نظر آقا استادم خواستم بدونم. مرسی. سپاس دوست گرامی. ببینید خیلی کوتاه، ما هممون شاهنامه رو دوست داریم، دلمون میخواد شاهنامه گسترش پیدا بکنه، بچه‌هامون یادش بگیرن، باهاش در ارتباط باشن. اما دو وجه داری، در دو حالت. آیا ما داریم درباره یک شرایط ایدئال که میشه برنامه ریزی کرد این کار رو صحبت میکنیم و در نظر داریم یا نه؟ در شرایط کنونی همین آنچه را که الان داریم، امکانات و شرایطی که داریم رو، برای من امروزه و شرایط کنونی بسیار مهمه. شرایط ایدئالی نیست، نمیشه برنامه ریزی کلی کرد، هزینه کرد، نمیشه بودجه براش گرفت. اما معنیش نیست که نمیشه هیچ کاری کرد. تجربه من خودم چه در روشه کاریم که دوری که هنوز بازنشسته نشده بودم و چه پس از اون و دوستان بسیار بسیار نیکی که دارم و این روش رو در پیش گرفتن، بهترین کار کردی که میتونه اثرگذار باشه در شرایط کنونی است که هر کدام از ما فارسی زبان شاهنامه رو دوست داریم، ازش بلدیم، نخست خودمون یاد بگیریم
و تلاش کنیم که در این راه تا اونجایی که میتونیم شاهنامه رو به دیگران بیاموزیم، درباره شاهنامه بگیم، در نشستامون، در خانه، در هر جایی که هستیم. کما اینکه طی 2-3 سال گذشته من همیشه آرزوم این بود که از خونه که میزنم بیرون گروهی از جوانان یا از مردم میبینم یا چند دور هم من برم کنارشون ببینم دارن درباره شاهنامه میگن از یکی از شخصیت. و باور کنید که در 3-4 سال نگذشته خیلی از موارد میرم واقعا همین گونه است. یعنی این گونه نیست که حتما برای آن که شاهنامه رو ما به بچه‌ها یاد بدیم، به نمیدونم گسترش بدیم، یک دولتی باشه بودجه بذاره. البته اگر از اون شبه باشه بیگمان اثرگذاری بیشتری خواهد داشت، اما معنیش اینه که دست ما بسته نیست. و در مورد مقاله گفتید، من تجربه خودم از خوندن مقاله ها انگار که 2 گروه جدا هستند. گروهی به راستی راهگشا که خیلی تخصصی، برای نمونه زندیات دکتر خطیبی میاد درباره یک واژه در شاهنامه یه مقاله بلند بالا می‌نویسه. اما کم هم نیستن مقاله هایی که از شاهنامه حدیث در میارن، ارتباطش حدیث با حدیث با داستان فلان سیاوش و از این دست. و آخرین هایی که خونده بودم گفتم مقاله، ببین یک مقاله که 3 تا استاد دانشگاه با عنوان بررسی بینامتنی داستان فریدون و پسرانش از عباس معروفی و داستان فریدون فرخ در شاهنامه، این از بینامتنی این در آورده که یک بیت از نخست داستان شاهنامه فریدون چو شد بر جهان کار ندانست جز خویشتن شهریار، از وسطش هم یه بیت در آورده، این 2 رو کنار هم گذاشته که نتیجه که فریدون آدم بدی بوده، خودش ایرج رو به کشتن داده و خلاصه از این دست. این یه مقاله علمی برای من و در یک دانشنامه علمی چون این چیزی وقتی چاپ میشه خیلی درس بخورم خیلی خودمونی میگم، اما این دستگم تجربه هم این رو بهم نشون داده. من حالا و شمای علاقه‌مند به شاهنامه هیچگاه نمیتونیم و نباید دیگران رو از گفتن منع کنیم، بلکه تا اونجایی که میتونیم روایت درست رو فقط گسترش بدیم. درستی خودش در دلها نفوذ میکنه. فکر میکنم درسته، قبول دارم جناب استاد که اگر ما بخوایم این رو در شرایط کنونی بخوایم سیستماتیک در سطح سیستم همیشه پرورشی بیاریم و کار بزرگی هست و امکان داره به اون هدف نرسیم. یعنی احساس من اینه که یک مقدار سرمایه گذاری احتیاج از نظر وقت و زمان، حداقل یک راهنماهایی به وجود بیاد که مثل خانواده ها که مثلا راهنمای فرض میکنیم شاهنامه حالا از زبان فارسیش ممکن از دید ادبیاتیش اسطوره‌ای قهرمانی برای سبیل مختلف که بشه منتشر بشه. یک همچین فکری رو من داشتم که همون در خط فکری شماست که ترویج داده بشه. حالا اون سرمایه گذاری کامل سیستماتیک دولتی پشت این برنامه نیست، اونو قبول دارم، خیلی مشکل. ممنونم. مرسی. مجید آقا، ما سوال شما آره خیلی متشکرم خانم دکتر. ما حد اکثر بهره رو از حضور جناب پارسه داریم میبریم. من خواستم چون راجع به کیخسرو هم سوال شده بود یه سوالی بکنم راجع به انتقال قدرت که از نوذریان جناب پارسه که ما میدونیم به کیخسرو رسید، ولی خب انتخابی مطرح بود، کیخسرو کاندیدا شد ولی خب انتخاب شد، رأی آورد. ولی بعد کیخسرو خودش که خب رفت تصمیم گرفت لهراس. حالا ما این چرا لهراس مطرحه که لیاقت داشت و این انتخاب نشد، یعنی انتخاب رو به مردم نداد که شما خودتون هر کسی رو دوست داشتین بیارین، انتخاب کرد. چون ما میدونیم که انتقال قدرت از طریق همون به اصطلاح تخم و تبار و اینا که باید به فریدون برسه، ولی این موضوع نبود. چرا لهراس و چرا کیخسرو
این کارو کرد، حالا نمیدونم خلاف عرف بود یا نه و چرا به قول معروف. تشکر میکنم اگر لطف بفرمایید. مرسی. سپاس مجید جانم، دوست خوبم، همیشه اون نکات بسیار بسیار آره داره گفتگو. ببینید ما یه دوره پادشاهی از فریدون میرسه به منوچه که نوه دختریشه، یعنی به جای که به پسرها برسه و نوای پسری میشه به نوه دختری، که اوقات شگفت این کار که وقتی که تور و سر میان به جنگ با منوچهر، اونجا به قارن رو میبینه، میگه قارن رو به این میگه که برو پیش برو پیش منوچهر بگویش که ای بی پدر شاه نو، اگر دختر آمد ز ایرج نژاد تو را پادشاهی کرد. این یعنی تا این اندازه براشون شگفت بوده، اما با این همه باز یکی دیگه از به گمان کارهای بزرگ فریدون فرخ اینکه فرق نداره این دختره یا پسر، این دختر من یا پسر منه، پس حالا اگر قراری که فرزندهاشون پادشاه بشه یا جانشین من، چون این فرزند پسرمه، نوی پسریمه، نام و فامیل من رو داره، حتما این باشه. این یکی دیگه. البته بازم میگم که این ویژگی فریدون فرخ نبوده، در گرشاسنامه هم میبینیم شاه زاول اون کار میکنه و در جاهای دیگه هم هست که بین اینکه دختر و نوی دختری و نوی پسری خیلی تفاوت نیستن. بعدتر نوذر کشته میشه، توس و بستم کوچکن، ایران در جنگ، ایرانیان تصمیم میگیرن پادشاهی رو میدن به زو و بعد هم کیقوباد که میشه کیانیان تا کیخسرو. کیخسرو اون زمانی که حالا میخواد کنار گیری بکنه، میاد و چیز میکنه و لحراس رو معرفی میکنه. درسته فرمود کردی که این در واقع دست ایرانیان رو باز نذاشت تا هر کسی رو که میخوان بگزینن، اما این گونه هم نبود که بدون موافقت اونها رو بگیره لحراس رو شاه کنه. یعنی در پایان میبینیم که وقتی که زال زرون هم تند صحبت میکنه که این لحراس مثلا نمیشناسیم، یه آدم با یه اسبی اومد بعد برای نخستین بار توی اون آغاز جنگ 12 رو پس از داستان بیژن و منیژه اولین بار نامش میاد. اما این که اونها رو تلاش میکنه، ببینید کسی که با اون تندی با شاه صحبت میکنه، زال، شاید در یک چارچوب و نگرش دیگری غیر ایرانی همونجا میتونست کشته بشه و اعدام بشه، اما کیخسرو میشنوه. چرا؟ چون میدونه که پاسخی که خواهد داد، حالا در اون چارچوب نگرش خودشون، پاسخ درستی هست که اینها رو قانع میکنه. بنابراین حرف تندی اونها رو میشنوه و پاسخ میده و سرانجام هم زال زر میپذیره که این لحراس بهترین جانشین میتونه باشه. خب حالا دیدگاه هست دیگه، اینکه چه بسا لحراس به آیین ترین کس بوده که میتونست شرایط رو فراهم کنه برای آمدن زردشت و از این دست زیاد گفته شده. ولی خود اون نکته که فرمودین که به درستی هم ایرانیان آزاد نگذاشتن، اما در این حال مخالفت چیز نبوده بدون اینکه رضایت اونها و همراهی اونها. مرزا جان، این میتونه یه حالا زاویه دیگه هم به خاطر مذهبی بودن یا حالا خرافاتی بودن، حالا میگم این لیاقت داشته و نداشته و چجوری این که، و آیا اونم درسته؟ خب همونطور که فرمودین لحراس کسی نبوده، عددی نبوده. توس هم که خیلی وقت دوام آورد از خود نوذریان تا اینجا. خب به هر حال همونطور که گفتین تو آدم بزرگی بوده ولی هیچ موقع لیاقت به شاهنشاهی رو نداشته به قول معروف، چون خودش هم از اون 4 تا حواریونی بوده که گفتین وقتی که به اصطلاح که خسرو غیبش زد اونجا بوده، چه طول عمری. ولی این موضوع مذهبی خرافاتی هم مطرح میشه یا نه؟ لحراس با آدم اینجوری بوده یا نه؟ مرسی. ببین مجید جان، این از اون نقاطیه که برای خود من هم، یعنی اگر از مجید جان بپرسن که تو برای یک کشوری
از این بین این دو نفر یه حاکم، یک فرمانروا بگزین. نفر آ آدم بسیار درستکاریه و هر چی انجام بده از در درستکاریه، اما حالا نتیجه این حتی نتیجه این درستکاری دیگه بوده خودته. آیا این شخص خواهد تونست اون گستره رو با کنش از در همه رو درست کنه؟ نفر دوم آدمی درستکاری است که مصلحت اندیشی هم هست. مصلحت یعنی هر جا که نیاز بود قاطعانه تصمیم میگیره نه نشو، حالا اون کار میکنه، اون تصمیم درست باشه یا نباشه. اگر آدم درسته رو انتخاب کنی میبینی که میشه لهراس که نمیتونه در برابر پسر خودش گشت چیز کنه. نمیتونیم بگیم هیچ کدوم از این انتخاب ها نادرسته ها، چون هر کدوم داره خودش رو پشتش داره. و آنچه را که کیخسرو، از نظر کیخسرو درست بودن به هر قیمتی درست بودن، یعنی که این مهم نیست حالا چه پیش میاد، مهم اینه که این کنش درسته. اما که سیاوش تصمیم میگیره مهم نیست که من کشته میشم بعد از این تصمیم، نه، مهم این تصمیم این درسته. کیخسرو در پایان پادشاهیش دست کم، حتی در آغازش هم این نشانه ها هست. ما هیچ پادشاهی نداریم توی شاهنامه که خلوت کنه با آفریدگاه، راز و نیاز کنه یا هرچی، اما کیخسرو از همون آغاز یه همچین منشی داره. و نمیدونم شما میتونید بگزینید بین درستی و درستی که ممکنه مصلحت اندیشی هم قاطیش باشه. ولی گفتین مهر صحت و حال مصلحت اندیشی خیلی جالب بود فرمودید، ولی مهر صحت و زال زد دیگه، یعنی اون بله بیگمان اگر زال هم ببین، چون زال به نمایندگی از بقیه صحبت میکنه و این در چیز نیست، در بحث شجاع بودن زال نیست. زال به عنوان در واقع حالا پدر رستم به عنوان جهان پهلوان، چون همیشه بین زال و صدا یک آن قطع شد جناب آقای پارسه. مرسی به هر حال مجید جان برای سوال، امیدوارم پاسختون گفته باشه. آقای خیلی عالی، خیلی عالی. وصلین صداتون رو داریم؟ اگه داریم آقای ابراهیم حسنپور هم سوالی داشتن. من نمیدونم صدای آقای پارسه رو داریم؟ اومدم. الان بسیار صدا من داریم؟ بله الان هست جناب آقای حسنپور، ما گوش میدیم، بعداً برمیگردیم به بقیه دوستان. بفرم آقای حسنپور. بزرگوار من واقعا خوشحال میشم که شما برای کوتاه میکنید هر جایی باشه من حاضر میشم و خیلی هم استفاده کردیم از صحبت شما و سوالات دوستان. من الان صدام هست خانم؟ بله صداتون رو داریم، بفرم. بله، مشخصا میخوام سوالی بپرسم در مورد فریدون. اونجایی که فریدون میاد با تقسیمات جغرافیایی، خب ما پیرو صحبت قبلی هم که داشتیم که در عهد به اصطلاح اساطیری ما جغرافیا و تاریخ به اون معنا نداریم، سمبولیک هست. به صحبتی که قبلا هم داشتیم اینجا فردوسی هم نمیخواد جغرافیا رو به اون معنا مطرح بکنه، میاد به سه بخش دنیای به کل یونیورس رو سه بخش میکنه. اینور توران رو داریم که خیلی بزرگه، خیلی زیباست. اینور هم داریم که سمت به اصطلاح غرب باشه و اینجا هم میتونه کشور بزرگی باشه، محیط جغرافیایی بزرگی باشه. میبینیم که اروپا اینجا قرار داره و بعدا میبینیم که چقدر اروپا زیباست. اما من احساس اینه که اصلا بحث اینا نیست، بحث اینه که میخواد ایران رو مطرح بکنه، چون میخواد در ساحت شاهنامه وارد ایران به طور اخص بشه. میاد با زرنگی، به نظر من با هوشیاری تمام، با مطرح کردن این دوتا
ایران رو بزرگ میکنه و ایران رو میده به دست یه پسر جوونی در 12 سالشه، نمیدونم حالا اینجوری مثلا همچه هنوز به اصطلاح بالغ به اون معنی هم نشده، جنگاور که اصلا نیست. ایرج میخواد ایران رو مطرح بکنه، برخلاف اون چیزی که ما در عهد عتیق میبینیم تو سفر پیدایش که بعدش میاد سفر خروج، تو اگزودوس ما با دوره خود از موسی، با تو نمیدونم با صحرای، با کنعان، نمیدونم با جاهای مختلف جغرافیایی آشنا میشیم. توی شاهنامه برعکس ما اینجوری نداریم، یعنی به این شکل خدای نمایش‌نویس‌ها و فردوسی بزرگ این شکلی وارد نشدن، بلکه طور دیگه اومدن از طریق به اصطلاح نقیضش اومدن مطرح کردن ایران برای که ایران رو بولد بکنه. این دوتا رو مطرح کردن. خواستم نظر شما رو در این بود. مرسی. سپاس دوست خوبم جان حسن‌پور. یکی که ببین این ایرج و سلم و تور می‌بینیم که از دو مادرن و اختلاف سنی خیلی با هم ندارن، یعنی سلم و تور و ایرج توی میشه 50 وقتی 50 سال از عمر فریدون فرخ گذشت برای 3 فرزند متولد شد و ایرج اونقدر در واقع بزرگ بوده و دلیر بوده که وقتی که میره پیش سلم و تور، سپاهیان همراه سلم و تور اصلا کجا اعتراف میکنن که این پادشاه با آیینه. اما اینکه حالا فرزان فردوسی بخواد با پیش کشیدن این داستان حالا ایران رو برد کنه یا یه جوری بر بکشه، این خواه ناخواه چه فرزان فردوسی، چه اوستا، چه بندهشت، هر کدام از نوشته‌های کهن ما درباره این سرزمین هست و بدیهی هست که بیشترین گفتارشون در این باره باشه. اگر من میگم که جان حسن‌پور آدم دانشوری هست، دوست خوبی هست، این معنیش نیست که دیگران دوست بدن آدم دانشور نیستن، بلکه داوری تنها درباره جان حسن‌پور است و دیدگاه من. پس اگر در شاهنامه و یا دیگر نوشته‌های ما درباره ایران گفته میشه یا خوبی ایران، اصلا این معنی نیست که دیگر دوستان بد بودن. در مورد حالا که توران آباد بوده و روم و بیگمان ببین در روم رو بیشترین جا به جای روم میگه آبادبون توی شاهنامه. توی مثلا توی توران مثلا بهشت گنج هست، چه می‌دونم جاهایی هست که اصلا به بهشت خونده میشه و برای دوری زیادی گستره‌هایی از هند و سندون ها که زیر مجموعه که خراج گذار اونجا هست که فقط ثروت داره اونجا سمت توران و افراسیاب که رستم کیخسرو رو سوگند میده که مبادا به خاطر اینکه اون ثروت بسیار داره و نمیدونم لشکر اینها از کینهای سیاوش دست بکشید. یعنی اصلا از دیدگاه خودم رو اگه بخوام بگم، و آباد بودن و ثروتمند بودن این سه اولویت نخست بعد و دوم نیست، بلکه مردمان، شیوه نگرش مردمان در این سه گستره هست که اونو بر میکشه یا پایین تر میکشه. قدرت شاهان در بیان نظراتشون و حریمی که داشتن، آیا مثلا ما میشنویم که زال حالا به کیکاووس ایراد میگیره که تو چرا میخوای به سرزمین مازندران حمله کنی و نصیحتش میکنه. در جاهایی داریم که مثلا منوچهر و سام که از عشق زال و رودابه نمیتونه صحبت بکنه در حضور پادشاه. شاه آیا نقشش حالت دیکتاتوری داشته؟ پهلوانان آیا قدرت این رو داشتن که به عنوان مشاور نظرات خودشون رو بیان کنن؟ و نقش مردم در این میان چی بوده؟ آیا اونها میتونستن عقیده خودشون رو به هر نحوی به اشتراک بذارن؟ ممنون میشم. سپاس خانم دکتر، خیلی سوال خوبی بودین. اینکه ما پس از اون رویدادی که برای جمشید پیش میاد و اون
از تخت برکنار میشه و پیامش میشه آمدن ضحاک و بعد از سالهای بسیار فریدون و فرخ میاد. انگار که در این گستره در ناخودآگاه این مردم این بسیار یک دغدغه بزرگ بوده که نکنه باز همین رویداد رفتن جمشید و آمدن ضحاک باز هم پیش بیاد. بنابراین بعد از این میبینیم که در یک سامانه پهلوانی پدید میاد در دوره منوچهرشاه کاملا شناخته شده و دوره گزارش میشه دوره پادشاهی فریدون. این یعنی این که المان‌های ببین ما دوره جمشید خب چه اتفاقی میفته؟ مردم شورش میکنن، جمشید رو کنار میذارن، یکی دیگر رو شاه میکنن. یعنی ما دو مؤلفه قدرت داریم، مردم و شاه. پس از این باز نمونه که پیش میاد مؤلفه‌های قدرت میشن 3 تا: شاه، پهلوان و مردم. نوذر ستم پیشه میکنه، خراج زیاد میگیره از مردم شورش میکنن علیه. چرا اون داستانی که برای جمشید پیش اومد اینجا نیومد؟ چون یک مؤلفه قدرت به نام سامانه پهلوانی هست که میبینه شرایط رو، میسنجه، اونجایی که شاه کنش نادرست کرده بهش تذکر میده و اون بخش از کنشش رو دیگه کنار میگذاره. اونجایی هم که مردم کجای داستان مردم در واقع کنش نادرست داشتن، اونجایی که میگه که کدیور همه سپاهی میشن و سپاهی هم خواستار شاهی میشن هر کدومشون. یعنی هر کسی شمشیر داد میگه خب من شاه بشم. و میبینیم این سامانه به خوبی پاسخ جواب میده. در دوره کیکاووس اونجایی که پس از نوذر کشته میشه، مخصوصا وقتی نوذر کشته میشه کشور بیشاهه و افراسیاب بر ایران چیره شده، اون باز هم سامانه پهلوانی است که مردم، هر کسی ایران رو دوست داره، هر کسی از اون شرایط ناخشنوده میره اونجا گرد میشن دور پهلوان و پهلوان هرگز نمیگه من میخوام شاه بشم. نه پهلوان، نه همین اونایی که دورشن، بلکه با هم شرایط رو میسنجن. خب ذو طهماسب مناسب هست، بریم ذو طهماسب رو شاه میکنیم. ذو طهماسب میمیره، باز دقیقا همینجوری میشه. هیچ کدام قارن، کشواد، زال، هیچ کدام پا پیش نمیزنن من خودم شاه بشم. کیقوباد پادشاه خوبیه، انتخاب ماست، اینو میگذینیم، میرن کیقوباد رو شاه میکنیم. و این نشون میده که حتی بوزین کیکاووس به عنوان جانشین کیقوباد و کیخسرو هم که داستانشو میدونیم، اصلا دو گروه میشن، نوذریان و دیگران. ادعی میگن که فریبرز شایسته است. یعنی در همه اینها اینکه خرد جمعی که بزرگان و نماینده کسانی که انجمن مهستان بدهی بهشون میگن تأثیر داشتن و نظارت داشتن. و این معنیش نیست که همه انتخاب ها 100% درست بوده و دلخواه. همین امروز هم با رأی خیلی رأی میگیرن، اما اون چیزی نیست که مردم میخوان. اما از در دیکتاتوری نبوده. حالا این شاه تا کجا حوزه اختیاراتش بوده و پهلوان و مردم میشه گفت نمونه هاش چه در دوره اسطوره‌ای، چه در دوره کیانیان، حالا نوذر بگیریم، حتی چه در دوره تاریخی کیقوباد پدر کسانوشیروان همین گونه بوده. وقتی دیگه شاه انگار که از یه خط قرمز دارن شورش میکنن، جمشید، نوذر و کیقوباد شورش میکنن. پس این که مردم تا اون جایی که وقتی که بدونن دیگه پای شمتاری که پهلوان کجا، پهلوان وقتی که شاه تصمیم میگیره که از نظر حالا بزرگان تصمیم نادرسته، نه بس جانشینی، فقط رفتن به مازندران یا هر چی، پهلوان میره تذکر میده و دلایلشو میگه. شاه یا در این اختیار رو داره اون رو بپذیره و یا اگر نپذیره مسئولیت رفتنش به پای شاه میشه. مثلا همون رفتن به مازندران که چقدر اون سرزنش بکنن، یا رفتن به هاماوران، یا اون داستان رستم و سهراب. میبینی اصلا بودرز کسبادگان وقتی پرواز میکنه کیکاووس، میگه که تو باید بیمارستان باشی، نه توی شهرستان. و حالا شاه سرزنشش میکنن و ما
اینکه شاه کنشش رو حالا بپذیرن، پشیمانش رو یا نه، باز بحث خودشون. پس میشه یعنی نشانه های روشنی از تاثیرگذاری این سه گروه رو دید در مناسبات قدرت. صحبت خیلی جالبی بود راجع به فریدون و سه تا پسرش. قبلا هم البته جناب پارسه ما از حضورشون بهره بردیم. یه داستان خیلی جالبی داره که به صورت اژدها ظاهر میشه و اینا رو تست میکنه. اگر این در چند دقیقه آخر لطفی کنید ممنون میشه. فریدون و فرخ پسرانش رفتن داماد شدن و برمیگردن از یمن و میاد از اینها یک آزمونی بگیره. در این آزمون که حالا چهره گردانی اسمش رو میذارن یا هرچه، میاد به شکل اژدهای سر راه اینها ظاهر میشه و هم میدونیم سر بر میگرده، تور از در جنگ در میاد و ایرش از هر دو، یعنی هم با شما جنتلمن هم گفتگو بهش میگه که ما پسران فریدون و فرخیم، اگر نام فریدون و فرخ به گوشت خورده باشه و یه جو هم عقل تو سر باشه، از سر راه ما میری کنار. اگر هم نه خیلی اهل بخوای از در ستیز در بیای، کلاه بدخویی رو بر سرت میذارم. و شگفترش اینه که حالا من اون بیت بخونم. بیامد وقتی خودش اژدها کرده دمان سوی مهتر پسر، که او بود پرمایه ترتاج. و دقت کنید که او اندیشه نخستین خودش. خب این پسر بزرگی قاعدتا این باید از همه شایسته تر باشه. مهین گفت با اژدها روی جنگ، نبیند خرد یافته مرد سنگ. یعنی این سال دقیقا گفتش اینه که تو مگه کسی ببخشید مخ تو سرش بره با اژدها به جنگه؟ گفت با اژدها روی جنگ نبیند. کسی خرد داشته باشه که نمیره با اژدها به جنگ، اژدها به اون گندگی خطرناکی. و بعد میگرده میان این برادر، چو او را بدید کمان را به زه کرد و اندر کشید. مرا گفت اگر کارزار است کار، چه شیر دمنده چه جنگی سوار. انگار که تو سر راه من باشدی توی اژدها، حالا که هیچ راهی گریز بجز جنگیدن نیست، برام فرق نداره چه شیری باشی چه اژدها، با تو می جنگم. چو که تر پسر نزد ایشان رسید، خروشید کان اژدها را بدید. بدو گفت که از پیش ما باز شو، نهنگی تو بر راه شیران مرو. تو مثلا توان مقابله با ما رو نداریم و نمیگین با من، میگه با ما. نهنگی تو بر راه شیران مرو، که گرد نام شاه فریدون به گوش، رسیده است هرگز بدین سان مکوش، که فرزند اویم هر سه. ببینید سلم میگه که مهین گفت با اژدها روی جنگ، یعنی درباره خودش میگه من کسی خرد داره با اژدها جنگ نمیکنه، بحث برادرهاش نیست، تصمیم من. در مورد میانین هم اگر کارزار است مرا، من قرار جمع کنم می جنگم. و ایرج درباره خودش، یعنی انگار که خودش رو یک گروهی، خودشون رو گروهی، خودش رو تنها نمیبینه. و بگذاریم وقتی میان صحبت اصلی این بود وجی جان که توی خونه و براشون نام انتخاب میکنه، تعریف میکنه ازشون. میگه که اون کسی که اومد سر راه شما پدر بود که جست از شما مردمی، چو بشناخت برگشت با خرمی. توی مهترین سر نام تو باد، به گیتی پراینده کام تو باد، که جستی سلامت ز چنگ نهنگ، به گاه گریزش نکردی درنگ. ببین کسی که فرار کرده میگه آفرین به تو، کسی که جنگ کرده میگه آفرین به تو، کسی که از هر دو رو، یعنی بین خرد و جنگ هر دو رو مخلوطی از اینا، هم میگه آفرین به تو. ظاهر این گفته متضاد به نظر میاد، اما فریدون فرخ میگه که
وقتی که جنگ آدم وارد با کسی روبرو شده که میدونی کشته میشی، گریختن از اون و اینکه گریختن این رفتن و فرصت دیگر رو فراهم کردن، خودت رو قوی کردن، شرط رو بهتر کردن خوبه. برای دومی و کسی که در جنگی هست که میدونیم برنده میشی خوبه، برای سومی هم همچنین. اما فراموش نکنیم که ما داریم پس از چندین و چند نسل و هزاران سال داوری میکنیم درباره کسی که اون حالا در چارچوب شاهنامه بوده، دیده، لمس کرده و تصمیم گرفت. به گمان من کمترین احترام به چنین کسی نه. اگر قرار دربارش داوری کنیم، تلاش کنیم که آنچه را که در شاهنامه گفته شده ببینیم و در اون چارچوب حالا اگر ایرادی هست بگیم که اینجا کارش ایراد داره، نه اینکه بدون که نیکه هاشو نادیده بگیریم. شهرزاد جون شما صحبتی داشتین؟ بله، ضمن تشکر از شما که این قانون رعایت نشد. برنامه رو ترتیب دادید و استاد و کسانی که سوالات فرمودند و یاد گرفتم. یه پیشنهاد هست البته، ای کاش که این برنامه ها در قالب یک اپلیکیشن دیگر باشه که برای ما که از ایران هستیم دسترسی به فیلتر شکن و یک فیلتر شکن پایدار به شدت سخت هست. اگر که مثلا توی برنامه میت باشه، ما از ایران بدون احتیاج به فیلتر شکن میتونیم دسترسی پیدا بکنیم و از یک کیفیت مناسبتر بهره مند بشیم در شنیدن صدای دوستان و اساتید بزرگوار. فقط در قالب یک پیشنهاد عرض کردم مرسی و ممنون ازتون. مرسی از شما. چشم حتما. مرسی از پیشنهاد. بله، منم خواستم تشکر کنم از شما. البته خانم شهرزاده بگم که من بدون فیلتر شکن اینجا از تهران هستم، بدون فیلتر شکنم، ولی خب بستر به نسبت بستر گوگل میت و بسترهای دیگه این بستر ضعیف‌تری بود. خیلی قطعی داشتیم، من برام سابقه نداشت. اینم استفاده کردیم، آموختیم. مرسی. روز همگی از شما ممنونم. خدا بخیر.